سلام، اسم من نگینه. اینجام نویسندگی خلاقه. خیلی خوش اومدین به یک اپیزود جدید. امروز قراره که راجع به پایان بندی داستان‌ها با هم دیگه صحبت بکنیم. فکر کنم همونطور که هممون میدونیم تو ذهنمون پایان بندی داستان‌ها به شاد و غم انگیز تقسیم میشه و یا یک پایان بندی خوشحال کننده داریم یا ناراحت کننده. ولی باید بهتون بگم که ما 6 نوع اصلی پایان بندی داریم که توی این اپیزود من میخوام این 6 تا رو بهتون بگم که اگر در حال نوشتن یک داستان هستین یا میخواین شروع کنین داستان بنویسین بدونین که تهش رو بهتره چجوری تموم بکنین. در اصل میخوام بهتون چند تا تکنیک بگم و شما رو با این مقوله آشنا بکنم که خیلی کار پیچیده‌ایه که تصمیم بگیریم که خب حالا من میخوام به داستانم پایان بدم، بهتره که این پایان بندی چجوری باشه و اغلب نویسنده ها توی این نقطه یکم گیر میکنن. پس با من همراه باشین، بریم که ادامه ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. خب توی این بخش من میخوام بهتون 6 نوع اصلی پایان بندی داستان رو بگم که دونه دونه با هم پیش میریم. اولیش پایان بندی حل شده است که خب همونطور که از اسمش معلومه در انتهای داستان به تمام پرسش ها، ابهامات، چالش ها و هر چیزی که بوده برطرف میشه و پاسخ داده میشه. شخصیت ها به یک استقلالی میرسن و در واقع خواننده با یک رضایت کامل کتاب رو تموم میکنه و کنار میذاره. این میشه گفت پایان بندیه که اغلب نویسنده ها استفاده میکنن وقتی دارن یک رمان مستقل یا عاشقانه می نویسن و بهترین مثالش هم 100 سال تنهایی گابریل گارسیا مارکزه که در انتهای داستان به هر در واقع چالشی که بوده پاسخ داده، راه حل براش داده، هر پرسش، هر چیزی که در سیر داستان داشته میگذشته رو حل کرده در انتهای داستان. پس این اولین نوع پایان بندیه. پایان بندی بعدی پایان بندی باز یا حل نشده است. در واقع برعکس قبلیه و توی این پایان بندی به پرسش ها پاسخ داده نمیشه، در اصل اونا رو برمیانگیزه. یعنی توی ذهن مخاطب این حس به وجود میاد که چه اتفاقی قراره بیفته، سرنوشت فلان شخصیت چی قراره بشه و میشه گفت که یک دلهوره، یک انگیزه برای ادامه دادن میندازه به تن خواننده. و بهترین نمونه اینجور پایان بندی ها هم هری پاتره. حالا چرا هری پاتر؟ چون اینجور پایان بندی برای داستان‌هایی استفاده میشه که به صورت سری هستن. یعنی خواننده انتظار اینو میکشه که جلد بعدی رو بخونه و توی اینجور داستان‌ها میشه از پایان بندی حل نشده استفاده کرد. و خب خیلی منطقی هم هستش، چون وقتی یک داستان مستقل یا یک رمان عاشقانه که فقط یک کتاب شما دارین میخونین تهش همه چی حل نشده باقی بمونه، یکم گیج میشین و خب خوشتون شاید نیاد از اون داستانی که اینطوری تموم بشه. ولی توی در واقع کتاب هایی که سری هستن، توی فیلم و سریال هم همین شکلیه. شما وقتی یه فیلمی میبینین ممکنه تهش پایان بندی حل نشده داشته باشه و انتظار این میره که بخواد شماره 2 اون فیلم بیاد بیرون. ولی توی سریال مثل کتاب های سری به این صورته که آخر اپیزود و یا آخر اون کتاب جلد اول یه جوری تموم میشه که شما انتظار جلد بعدی و اپیزود مثلا بعدی اون سریال رو میکشید. پایان بندی بعدی پایان بندی مبهمه. پایان بندی مبهم با پایان بندی باز یا همون حل نشده یک تفاوت ظریفی داره. اونم اینه که توی پایان بندی قبلی حل نشده در از این گفتم دلهوره و انتظار به وجود میاد که چی قراره بشه. این سوال رو در ذهن خواننده برمیانگیزه. ولی توی پایان بندی مبهم در از یه جوری خواننده میخواد نویسنده میخواد به خواننده این رو القا بکنه که از تفسیر فردیش استفاده بکنه و تو ذهن خودش آینده رو پیش بینی بکنه، سوال بپرسه و اون سوال اینه چی میشد اگر. یعنی در واقع میخواد که
خواننده ها خودشون یه برداشت شخصی و سابجکتیو داشته باشن از اون داستان و خودشون تحلیل و تفسیر بکنن وقتی داستان رو میخونن، یعنی به عمق داستان و پیامی که میخواد انتقال بده فکر بکنن، تأمل بکنن. مثال برجستش هم در واقع جلد اول سگانه بخشنده است از لوئیس لوری که پایان داستان رو با یک جوانی تموم میکنه که در واقع یعنی وارد اون دنیا میشه و دنبال یه جای امنی بوده، ولی یهو با یک مردمانی برخورد میکنه که انتظارش رو میکشیدن. حالا ما نمیدونیم داشته توهم میزده یا واقعا رسیده بوده به مقصدی که میخواد. پایان بندی بعدی پایان بندی غیر منتظره هستش. توی اینجور پایان بندی ها ما خیلی باید مراقب باشیم، به خاطر اینکه باید در نهایت یک هیجانی به داستان بده و در عین حال منطقی و رضایت بخش باشه. اینجور پایان بندی ها در واقع نویسنده میاد خواننده رو در یک مسیری قرار میده تا برسه به انتهای داستان، بعد یک پیچش داستانی یا در واقع به اصطلاح تویست ایجاد میکنه که همه چی رو دگرگون میکنه. اینجور پایان بندی ها به درد داستان های معمایی و رازآلود و هیجان انگیز میخوره. ولی یه هشدار، یک نکته این وسط وجود داره که باید در واقع سرنخهایی رو توی داستان داده باشین که وقتی خواننده به انتهاش میرسه شوکه بشه و پیش خودش بگه که آها پس همه اینا به خاطر این بوده. یه جوری نباید اون پایان بندی غیر منتظره به دور از داستان بشه که خواننده رو ناامید بکنه. و بهترین مثالی هم که برای این داستان وجود داره رمان و سپس هیچ کس نبوده که در انتهای داستان یه سری مردمانی فکر کنم میمیرن. من داستان رو نخوندم ولی طبق مثال هایی که داشتم برای این پایان بندی پیدا میکردم به این کتاب رسیدم که یک فکر کنم عده‌ای آدم میمیرن و خب این سوال ایجاد میشه که اوکی اینا مثلا مردن و حالا کی اینا رو کشته؟ و در نهایت با تمام سرنخ‌هایی که توی داستان وجود داره به این میرسیم که قاتل این آدما یکی از خود قربانیان بوده. و خب اگر اون داستان رو خونده باشین یا اگر بخونین تهش اون هیجان رو براتون به وجود بیاره. من به شخص نخوندم ولی بعد اینکه این مثال رو پیدا کردم یه جورایی وسوسه شدم که اون کتاب رو بخونم، چون به نظرم پایان بندی های غیر منتظره و اینکه یهو شما شوکه میشین در عین حال یه هیجانی منطقی رضایت بخشی بهتون میده، خیلی به نظرم حس باحالیه توی حالا فیلم و سریال دیدن و کتاب خوندن. پایان بندی بعدی پایان بندی چرخشیه. در واقع داستان توی اون نقطه‌ای پایان میابه که توی همون نقطه آغاز شده بوده، یعنی یه جورایی انتهای داستان وصل میشه به اول داستان. نویسنده ها برای جهتگیری در واقع جهت دادن، جهتگیری به ذهن مخاطب این کار رو میکنن و از این پایان بندی بهترین نمونهش میشه گفت توی داستان سیرک شبانه بوده که در واقع آخر داستان با جمله‌ای که توی اول داستان شروع شده بوده تموم میشه. ولی خب نویسنده باید خیلی با ظرافت این کار رو بکنه، یعنی این پایان بندی رو توی داستان ارائه بده که علاوه بر اینکه خواننده متوجه چیزهای تکراری که داره اتفاق میفته توی داستان هست، در نهایت به تفاوت و تکامل در واقع کل سیر داستان پی ببره و براش خیلی خسته کننده نباشه. پایان بندی بعدی و آخری پایان بندی گسترده و اپیلوگ هستش. توی اپیلوگ در واقع ما میایم سرگذشت و آینده‌ای که برای شخصیت ها قراره اتفاق بیفته رو به صورت بخش یا یک فصل توضیح میدیم. اگر شما به عنوان یک نویسنده نمیدونین که آینده شخصیت ها یا میشه گفت سرگذشتی که قرار براشون اتفاق بیفته رو چجوری در دل داستان جا بدین یا در انتها بگین، اگر نمیتونین این کار رو بکنین میتونین از اپیلوگ استفاده بکنین و یکی از بهترین مثال هاش هم کتاب دزد کتاب هست که در نهایت در انتهای داستان راجع به اینکه آینده یکی از شخصیت ها چه خواهد شد یک کوتاه در واقع مختصر توضیح داده که در بزرگسالی این اتفاق براش میفته، به این موفقیت میرسه و خب اینجور
پایان بندی ها خیلی استفاده نمیشه و میشه گفت که برای یک نویسنده مبتدی که نمیدونه چجوری در واقع پایان داستانش رو بنویسه میتونه به درد بخور باشه که اگه خیلی نوشتین و در نهایت نمیدونین که چه سرگذشتی برای شخصیتتون اتفاق خواهد افتاد، در انتها میتونین اینو به صورت یک بخش جدا برای خواننده توضیح بدین. خب ما 6 نوع اصلی پایان بندی رو یاد گرفتیم، ولی در انتهای این بخش من میخوام بهتون چند تا نکته بگم که باعث میشه پایان بندی رو ارائه بدین که خواننده با رضایت کامل کتاب رو تا آخر بخونه و کنار بذاره و یه حس خوبی داشته باشه. پس بریم که ببینیم این چند تا نکته که میخوام در آخر بهتون بگم چیه هستن. اولیش پاسخ به سوال اصلیه. هر داستانی با یک سوالی شروع میشه. مثلا هدف فلان شخصیت توی داستان چی هست و چه اتفاقی قراره بیفته و ما باید توی پایان بندی هامون به اون پرسش اصلی که کتابمون یعنی هدف کتابمون داره در جهت اون پیش میره پاسخ بدیم. دومین نکته رضایت و امیده. پایان بندی ها باید یک حس رضایتی رو در دل خواننده و در ذهنش ایجاد بکنن و همچنین یک امیدی رو بهش بدن که اگر میگم کتاب شما سری هست، انتظار اینو بکشه که جلد بعدی کتاب رو بخونه یا سری بعدی اون کتاب رو بخونه، یا حالا اگر حتی یک رمان مستقل هست در هر صورت اون حس رضایت رو بهش بده. سومین نکته نوآوری در اجرا. حتی اگر شما ژانری رو انتخاب کردین که یک پایان بندی مشخصی رو میطلبه، نیاین اون چیزی که اولین بار به ذهنتون رسیده رو پیاده بکنین. در واقع خیلی سعی کنین بیشتر بهش فکر کنین، خلاقیت و ایده به خرج بدین و یکم در واقع میگم همون نوآوری رو توی پایان بندیتون داشته باشین. نکته بعدی تکامل یا میشه گفت شکل‌گیری دایره شخصیته. شخصیت‌های داستان حتی اگر به اون هدفی که داشتن در آخر داستان نرسیدن، ولی به اون چیزی که نیاز داشتن باید برسن که اون رشد شخصیت و همون تکامل شخصیت و چالش‌هایی که در مسیر داستان داشتن رو باید پشت سر گذاشته باشن. نکته بعدی قانون تفنگ چخوف هستش که خب یک اصطلاحیه برای این به کار میبرن که توی پایان بندی ها سعی کنین هر خطوط داستانی، هر پیرنگی رو که شروع کردین در نهایت به اونها پایان بدین و هر چالشی بوده سعی کنین حلش بکنین و یه جورایی میشه گفت که با کلی ابهام و گره داستانی ذهن مخاطب رو رها نکنین. و نکته آخر هم تأثیر خط پایانیه. اینکه با چه در واقع جمله‌ای داستانتون رو بهش پایان بدین بیشترین تأثیر رو در ذهن مخاطب نسبت به کل داستان شما میذاره. پس خطی که در واقع جمله‌ای که میخواین انتخاب بکنین برای اینکه به داستانتون پایان بدین رو هوشمندانه انتخاب بکنین. خب رسیدیم به آخر این اپیزود. امیدوارم که این اپیزود هم مثل اپیزودهای قبلی براتون کاربردی بوده باشه. مرسی که از من حمایت میکنین. چیز دیگه نمونده تا 1000 تایی شدنمون و من اون رو مدیون حمایت های شما هستم و دوستتون دارم. تا اپیزود بعدی، خداحافظ.